در این ویدیو میخوایم ببینیم با چه کارهایی و با انجام دادن چه روشهایی میتونیم خواب بهتری داشته باشیم. زمانی که خواب بهتری داشته باشیم زندگی بهتری داریم و در نتیجه همه اینها زندگی شادابتر با روحیه بیشتر و همچنین انگیزه بیشتری هم داشته باشیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید تا خواب بهتر و در نتیجه زندگی بهتری داشته باشیم. درود بر شما عزیزان دل. من دکتر امیرحسین ربیع‌راد هستم و اینجا هم کانال دکتر امیر. ببینید، مشکلات خواب در افراد مختلف میتونه متفاوت باشه. بعضی از افراد به خاطر درد از خواب پا میشن، بعضی از افراد دچار سندروم آپنه خواب هستند، بعضی از افراد دچار تکرر ادرار و یا شب ادراری هستند و دلایل دیگری که ممکنه شما از خواب پاشید و نتونید یک خواب خوب و با کیفیت رو داشته باشید. و همچنین بعضی از افراد هستن که حتی نمیتونن خوب بخوابن، یعنی در واقع شروع خوابشون مشکل داره و خوابشون هم نمیبره. در این ویدیو همونطور که گفتم میخوایم به درمان این روش‌ها و این راه‌ها و این مشکلاتی که برامون ایجاد شده بپردازیم. ببینید، مهمترین مورد و ویتامینی که میتونه به ما در این امر کمک کنه تا مشکلات خوابمون رو برطرف کنیم، خواب بهتری داشته باشیم، چیزی نیست جز ویتامین دی. شاید تعجب کنید که این همه مشکل وجود داره، چطور فقط یک ویتامین میتونه انقدر به ما کمک کنه. ببینید، یکی از مهمترین، همونطور که گفتم، مهمترین ویتامین ها در خواب ما ویتامین دی، اما نه به مقدار کم. حتی شما نیاز دارید بیش از اندازه بدنتون اون رو مصرف کنید، اون منبع ویتامین دی بدنتون رو تا یه حدود زیادی بیارید بالا تا این مشکلات حل بشه. علاوه بر اینها، ویتامین دی در خیلی از کارهای دیگه نقش زیادی داره و بدن ما کمک میکنه. و یکی از مهمترین فوایدی که زیاد هم به این ویدیو شاید مرتبط نباشه اینه که به بهبود دستگاه گوارشی کمک میکنه و همچنین به بهبود دستگاه ایمنی و ایمنی بدن هم کمک میکنه. و همچنین ویتامین دی با منیزیم یک رابطه مستقیم و در واقع همکارانه و برادرانه داره و میاد میزان منیزیم رو کنترل میکنه و منیزیم هم ویتامین دی رو تا حدودی کنترل میکنه و زمانی که منیزیم در بدن و در خون ما کم باشه، یک سری اتفاقات میتونه برای بدنمون بیفته، مثل بیقراری، مثل اسپازم عضلانی، درد و یا علائم دیگر. همچنین اگر نمیدونید که منیزیم کمبودش علائم میتونه داشته باشه، چطوری میتونیم کمبود منیزیم رو درمان کنیم و اون میزان مورد نیاز بدنم رو بهش برسونیم، یک ویدیو ساختیم که به طور خیلی مفصل در اونجا بررسی کردیم که چگونه میتونیم این مشکل رو بررسی و برطرف کنیم، که ویدیوش این بار براتون قرار میدم. حتما برای تماشا شدن این ویدیو یک سر هم به اون ویدیو بزنید. خب، شما شاید برای درمان همونطوری که گفتم خیلی از مشکلاتتون مثل اسپازم، مثل التهاب ها، مثل بیقراری پا، سندروم بیقراری پا، درد و یا مشکلات دیگرتون رفتید منیزیم رو مصرف کردید، اما می‌بینید که هنوزه اون مشکلتون برطرف نمیشه. درسته پزشک بهتون گفته کمبود منیزیم دارید، یا اینکه خودتون رفتید آزمایش کردید و دیدید که کمبود منیزیم دارید، رفتید قرصی رو تهیه کردید، مکملی رو تهیه کردید یا از مواد غذایی رو استفاده کردید تا میزان منیزیم خونتون بیاد بالا تا این مشکل برطرف بشه. با اینکه میزان منیزیم خونتون هم اومده بالا، اما همچنان مشکل وجود داره و اون هم به خاطر کمبود ویتامین دی در بدنتون. پس خیلی تاثیر زیادی در کنترل منیزیم و اینکه چگونه جذب شدن منیزیم در خون ما داره این ویتامین دی. و همچنین یکی از مؤثرترین و بهترین داروهای ضد التهاب هم در بدن ما هست. و زمانی که شما در بدنتون و مخصوصا در مفاصلتون التهاب هایی داشته باشید، طبیعتا درد دارید. بعد از یک مدت که این عارضه بیشتر میشه، پیشروی میکنه، ممکنه که دچار کاهش دامنه حرکتی بشید و دلایل دیگری که باعث میشه که شما هم در زمانی که بیدار هستید هم در زمانی که خواب هستید درد داشته باشید و نتونید یک خواب خوب رو تجربه کنید. اما میزان ویتامین دی در افراد مختلف متفاوته و به چه عواملی بستگی داره اینکه حداقل میزان دی بدن ما چقدر باید باشه، یا اینکه اگر بخوایم از منبعش بیشتر باشه یا از اون حداقل بیشتر باشه چقدر باید مصرف کنیم. یکی از این عوامل اینه که شما آیا ورزش زیاد میکنید، وزنتون چقدره، مرد هستید یا خانم هستید، میزان چربی بدنتون چقدره. اینا همش میتونه
دلایلی باشه و همچنین عواملی باشه که نشون میده شما باید چقدر در روز ویتامین دی رو مصرف کنید. اما به طور کلی اگر شما در بدنتون 40 نانوگرم در میلیون ویتامین دی وجود داشته باشه، ترامش گفت یک حداقلی رو دارید، اما یک ذره حتی پایین‌تر. پس این مشکلاتی دارید رو حل نمیکنه. برای اینکه بتونید این مشکلاتی رو که دارید حل کنید، نیاز دارید تقریبا به 2 برابر این مقدار، یعنی 80 نانوگرم یا حتی تا 120 گرم، یعنی 2 تا 3 برابر میزان حداقل نیاز بدنتون رو به بدنتون برسونید تا این مشکلی که دارید برطرف بشه. اما همونطور که گفتیم نیاز داریم میزان ویتامین دی رو از حد نیاز بدن یه ذره بیاریم بالاتر و این بالا آوردن میتونه یک سری مشکلات رو برای ما ایجاد کنه. برای اینکه مشکلات رو از بین ببریم، یعنی هم مشکل برامون پیش نیاد و هم از این مشکلاتی که داریم خلاص بشیم و یک خاصیت سودآوری برامون داشته باشه، این ویتامین دی باید یک سری کارها رو انجام بدیم. هر روز حدوداً 2.5 لیتر آب مصرف کنید تا اثرات منفی که میتونه کلسیم در بدنتون داشته باشه اونها رو ازش خلاص بشید و دچار همونطوری گفتم کاسیفیکاسیون نشید و علاوه بر این بیاید کمتر از پنیرها و پروتئین ها استفاده کنید، چون میتونه بر میزان ویتامین دی و ضررهایی که داره تاثیراتی بذاره. و همچنین علاوه بر این که اینها رو استفاده میکنید یا استفاده نمیکنید، باید ویتامین دی رو همراه با یک سری آنزیم ها، کوآنزیم ها و یا مواد معدنی دیگر استفاده کنید و از مهمترین اونها میتونیم به ویتامین K2، منیزیم و همچنین زینک اشاره کنیم. خب فکر میکنم تا اینجا اطلاعات خیلی کاملی بهتون دادم. اما برای اینکه خوابتون رو یه ذره بهتر کنید و زیاد هم مرتبط با ویتامین دی هم نیست، اینه که شما 2 ساعت قبل از اینکه برید به رخت خواب سعی کنید نورهای مثل تلویزیون و یا گوشی به چشمتون نخوره تا دچار اختلال خواب هم نشید و همچنین دمای اتاق رو سعی کنید بین 18 تا 20 درجه نگه دارید. شاید براتون سرد بیاد، اما بهترین دما برای خوابیدن و رست کردن و ریکاوری کردن ذهنتون هست. این نکات رو رعایت کنید تا خواب بهتری داشته باشید، زندگی بهتری داشته باشید و از زندگیتون لذت ببرید. همچنین اگر به این سبک ویدیوها علاقه دارید، 2 تا ویدیو رو تصویر مشاهده می‌کنید، میتونید برید ببینید و نهایت استفاده و لذت رو هم ببرید. مرسی که همراهی می‌کنید. روزتون بخیر.